تو این ویدیو بچه میخوایم در مورد کلستر صحبت بکنیم، اون خوشه بندی که وجود داره. ما بر اساس چی کلسترز میکنیم؟ ما میخوایم بیایم مشتریامون رو کلسترز بکنیم و رفتار مشتریامون رو بسنجیم که کدومشون و با چه رفتاری توی چه خوشه قرار میگیرن. میدونید که کلسترز میاد چیکار میکنه؟ یک خوشه بندی انجام میده بر اساس الگوریتمی که داره. یک نقطه به صورت رندومایز توی دیتای شما پیدا میکنه، بقیه دیتا میزان فاصلش تا مرکز خوشه و رفتارش با دیتای کناری رو مورد بررسی قرار میده. اگر هماهنگی وجود داشت و تا مرکز خوشه هم فاصلش نزدیک بود، توی یک خوشه قرار میده که شما میتونید این مشتری رو جزو اون دسته ها قرار بدید. خب الان خیلی از شرکت ها از این گزینه‌ها دارن استفاده میکنن. برای مثال بانک ها به محضی که شما یک حسابی رو باز میکنید، همون لحظه بهتون میگه بر اساس اطلاعاتی که از شما داره و اون خوشه بندی که انجام میشه توسط نرم افزارها، بهتون میگه که شما میتونید همون لحظه وام رو دریافت بکنید یا میتونید از خدمات دیگه ای استفاده بکنید. بریم با هم دیگه تو نرم افزار در موردش صحبت بکنیم. خب یکی از نمودارهایی که توی خوشه بندی خیلی بهمون کمک میکنه اسکتر پلاته. ما نمیخوایم بچه اینجا تو این ویدیو در مورد اسکتر پلات صحبت بکنیم، برای همین من خیلی سریع اسکتر پلات رو میسازم و میریم دنبال استفاده از الگوریتم. خب من میام چیکار میکنم؟ سیلز رو توی کالم قرار میدم و پروفیت رو روی رو قرار میدم و یه نقطه برای من داره نمایش میده. بله، مجموع فروشم و مجموع سودم میشه یه نقطه که روی نمودار داره نمایش میده. من میام اینجا حالت اگریگیت رو خارج میکنم، میگم هر نقطه‌ای که بود شما بابتش هر فروش و سودی بود یه نقطه روی نمودار به من نمایش بده. خب نمودارا رو من اینجا میام تو پرش میکنم. یه سایز هم بچه یاد گرفتیم چجوری سایز بدیم. اینم حالت اینتایر ویو میکنم، سایزش هم یه ذره بزرگتر میکنم که شما راحت تر ببینید. خب حالا باید چیکار کنیم؟ ما میایم از تب آنالیتیک گزینه کلاسترز رو میگیریم و روی صفحه روی خود کلاسترز رها میکنیم. میگه بر اساس پرافیت و سیلزت من اومدم 3 تا خوشه پیدا کردم و اینا رو خوشه بندی کردم. من اینجا میتونم بهش بگم 5 تا برای من بیا و پیدا بکن. درسته، میتونم بهش بگم 4 تا بیا برای من پیدا بکن که 4 تا هم برای من مشخص میکنه. هرچی تعداد خوشه هاتون زیاد باشه خب بچه دستاتون کوچیکتره و یه مقداری شاید منحرف بشید برای اینکه خوشه بندیتون داره درست کار میکنه یا نه، میتونید ازش استفاده بکنید یا نه. چیزی که وجود داره اینه که هرچی خوشه هاتون نسبت به دیتاتون کمتر باشه، اون دسته دقیق تری رو براتون میاد جدا سازی میکنه. خب الان دارید میبینید خیلی کامل داره برای من پیاده سازی میکنه. من اینجا میتونم تحلیل بکنم هر مشتری جدیدی که بیاد نسبت به خرید و فروشش میتونه به من بگه تو کدوم دسته قرار گرفته. اینجا رو نگاه کنید، مثلا نگاه کنید الان کلاسترز 2 من رو اگه توجه بکنید، 2 تا از افرادی که وجود دارن که میتونیم نامشون هم بچه روی تول تیپ بدیم. ببینید بذارید کاستومر نیم رو هم من توی تول تیپ بدم. نگاه کنید هر کدوم از این کاستومر های من که داری میبینی این 2 تا رفتار غیر از بقیه داشتن که جدا افتادن، یا حتی این یه دونه کلسترز من کلسترز 3 من یعنی افرادی که خوب ازم خرید کردن و سود خوبی هم به من دادن، اما این یکی خلاف بقیه است. از من خرید خوبی داشته اما سود خوبی نداشته. محورها رو نگاه کنید، سیلز و پرافیت.
خرید خوبی از من داشته اما سود خوبی به من نداده. اگر مشتری جدیدی اضافه بشه، یه خریدی ازتون انجام بده و شما میاد خود نرم افزار به صورت کلی کلاستر رو روش پیاده سازی میکنه و بهش میگه تو کدوم خوشه قرار گرفته. خیلی راحت دسته‌بندی رو انجام دادیم. حالا میتونیم بیایم روی کاستومرامون استراتژی بازاریابی یا استراتژی فروش رو پیاده سازی بکنیم. اگر خریدشون کمه، اگر خریدشون زیاد، جزء گلد کانسومرها هستن، کاملا مشخص میشه و شما خیلی راحت میتونید استفاده بکنید. نکته دوم، من این کلستر رو استفاده کردم، میخوام برم توی بقیه نمودارها هم ازش استفاده کنم. با نگه داشتن کنترل و سلکت درک میکنید این ور قرار میدید، یه دونه براتون پرافیت اند سیلز کلاسترز رو میسازه. ما با اسمش کاری نداریم، میایم یک ویژوال دیگه میسازیم بر اساس این. میایم خود پرافیت اند سیلز رو بالا قرار میدیم و میزان فروشمون رو یا نه میزان سودمون رو مورد بررسی قرار میدیم تو این کلاسترز ها و رنگش هم بر اساس همون کلاسترز ها قرار میدیم که شما دارید اینجا میبینید. حالا اگر ما بخوایم بیایم کلاسترز هامون تغییر بدیم، مثلا به ستا چی، روی این کلاسترز کلیک راست میکنید، گزینه ادیت کلاسترز رو میزنید و اینجا میتونید به 3 تا خوشه یا 3 تا دسته تقسیم بندیش کنید. درست شد؟ اوکی. حالا اینجا ما اومدیم اینو تغییر دادیم ولی خب اینور تغییری اعمال نشده. ما خیلی راحت فقط اینجا میتونیم کلیک راست بکنیم و گزینه ریفیت رو بزنیم. به ما داره میگه که تو شیت 2 داره استفاده میشه. ریفیت رو که میزنید دوباره میاد اون کلاسترزه رو پیاده سازی میکنه و 3 تا دسته اینور به شما میده. خیلی ساده. حالا باز رو خود کلاستر کلیک راست میکنید، فیلتر میکنید، شو فیلتر، شو هایلایت، سورتش میتونید بکنید، فرمت، اینکلود این تول تیپ، دیسکریب کلاسترز، ادیت کلاسترز و ریموو که خیلی راحت تر شما میتونید از این کلاسترز ها بچه استفاده کنید برای تحلیل عمیق‌تر مشتریاتون. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.